سلام دوستان عزیز، امروز اومدیم به یک موزه خیلی باحال توی برگیش گلادباخ توی ایالت نورد وستفالن آلمان. طبق معمول برای فیلم برداری اومدیم. اینجا هم یه موزه خیلی خیلی خوشگل و بسیار قدیمیه که یک کلاس درس توش داره که با هم بریم این کلاس درس رو ببینیم. قبل از اینکه فیلم برداری شروع بشه یه چیزایی براتون توضیح بدم. البته اینجا دو قسمت داره. ما فیلم برداری اون طرف حالا میریم میبینیم. یعنی اینجا چیزای خیلی باحالی داره و در واقع تاریخ‌های فکر می‌کنم مال 200 سال 300 سال پیش آلمان هست و یه سری چیزایی داره که باور کردنی نیست ولی خیلی چیزا شبیه چیزای قدیمی ایرانه. یعنی خیلی تفاوتی با هم نداره. با هم می‌بینیم. امروز تعطیله و کل موزه دست ماست. خیلی جالبه، هیچ کس هم نیست. برای همین راحت میتونیم توضیح بدیم و خودمونم ببینیم. خیلی باحاله. این اتاق مال فکر میکنم در رابطه با کودک و بچه و پرستاری بچه بوده. نمونه‌های از لباسا هست، نمونه‌های از کلاس درس بوده که یاد میگرفتن. فکر میکنم پرستاری برای بچه ها بوده و لباسای کوچولو. خیلی باحاله، خیلی خوشگله. و همچنین اینجا که فکر میکنم که چیزای کارهای دستیشون بوده دیگه، مثل با برای صنایع دستی بود. پارچه. کار پارچه دوزیه. سال 1901 حالش بود. 1901. البته نوشته خیلی چیزای دیگه که من نمیتونم بخونم. چی نوشته اینجا؟ 1907 1886 چند سال پیش میشه؟ 1800 فکر کنم 160 سال پیش میشه دیگه. 160 سال پیش میشه. این بچه رو ببین. فکر میکنم این نمونه چیز بوده که چجوری بچه رو تراخوش کنن و پودر و موادی که بوده اون موقع استفاده میکردن برای بچه ها. چرخیاتیه برای دوختن لباسای بچه بوده. نخش هم بهش هست. خیلی جالبه. نخش هم هست. یه چیز خیلی جالب پیدا کردیم. این اجاقه. منتها این اجاق برقی نیست. این اجاق با چوب کار میکنه و دقیقاً توی این قسمتش چوب میذاشتن و روشن میکردن. فکر کنم اینم اوونش باشه. آره فره دیگه، مثل فر میمونه و اینجا شکل هیتر برقیه ولی با زغال یا حالا با چوب کار میکردن. اینم با سند و مدرک و دفتر و عکسشونه. این خانم معلم بوده که شرح حالش رو زده و جناب آقای پاستور. البته اون لوی پاستور نیست، این یکی دیگه است. از سال 1871 تا 1918 بوده. این مدرسه‌ای بوده که در واقع آموزش بوده و جالبش اینه که اینم اشکال نداره. اینم چیزه، این هم دانش آموزش بوده در اون زمان، در سال
800 فکر میکنم 1907. خب حالا بیایمتون همون اصل کاری که ما میخوایم فیلم برداری بکنیم برای یه موزیک ویدیو، یه کلاس درس خیلی باحاله. بیا با هم ببینیم. خیلی‌ها از قدیمی‌ها مثل من فکر می‌کنن این نیمکت‌ها رو توی ایران باهاش آشنا بشن. البته نه اینقدر قدیمی خداییش بابک، ما اینقدر قدیمی نبود دیگه، درسته؟ نه. ولی اینا از چوب چی بود؟ اون مدل اون وریه رو ما داشتیم. اینا چوب گردوه. چوب گردوه اینقدر سنگینه که اصلا ما نمی‌تونیم تکونش بدیم. و خیلی جالبه دفتر بچه‌ها این شکلی بوده. ببینید این یعنی مداد حالت زغالی بوده و روی می نوشتن و این چیزی که به شکل لیفه پاککنشون بوده. خیلی باحاله. این هم همون بخاری خودمون سیستم گرمایشیشون بوده و که اینجا زغال هم که هیچ چوب میریختن. ببینید اینجا الان به عنوان نمونه اصلا چوبش رو گذاشته و حالا اون طبقای دیگه چیه؟ دوبله کار کرده. این آره این مثل حالت مخزن اون چیزا بوده، چوبایی که میریختن توش و روشن میکردن و خلاصه این روش هم فقط همین فکر کنم به خاطر حرارتش بوده که میماده بالا و چوبا رو اون پشتش میذاشتن و در آخر جایگاه معلم بوده که بیشتر به قول بابک مثل دادگاه میمونه، بیشتر بازی میکنه، ولی سعیشون این بوده که معلم خیلی بالا باشه که احتمالاً کنترل داشته باشه روی بچه‌ها، بتونه درست کنترل کنه. و خیلی جالبه از این قلمایی که با پر می‌نوشتن، یعنی در این حد قدیمی، البته که گچ هم دارن و یه سری مدادهای اینجوری که فقط انگار نمیدونم چجوریه، مغزش هست چجوریه، ولی خیلی خیلی باحال. چقدر جالبه. اون موقع نقشه فلسطین رو داشتن، حالا شاید جزو درس بودیم، حتما جزو درسشون بوده و چه جالب سوریه چه علاقه بیشتر به این قسمت ها نمیدونم و اورشلیم هست. این قسمت اینجا کجاست؟ اسرائیل هست، اون قسمت اسرائیله. خلاصه اون قسمت هست، همون قسمت هایی که همیشه مشکل داشته و داره. با حالترین جایی که من دیدم این قسمت همون چرکه خودمونه، تو بزرگ برای تمرین بچه ها بوده، برای حساب کتاب و ریاضی اینا. و خیلی جالب سفت هم هست. این که دارم نیافته چیزیش و اینجوری باش حساب کتاب میکنم. پدرشون در نباید اینجوری حساب بکنه، خیلی سخته. آره یه مثلا دوتا میزنیم 5، مثلا حسن 5 تا سیب داره 4 تاشو میده به فلانی و اینا، از این چیزها اینجوری حساب کتاب میکردن.
دوستان اومدیم امروز به استودیو، یک استودیوی یکی از دوستان برای ادامه اون موزیک ویدیو که دیروز داشتیم کار میکردیم. کارمون تو اون مدرسه که خوشگله تموم شد و کلی چیزهای دیگه بود که دوست داشتم بهتون نشون بدم. خیلی باحال بود ولی متاسفانه دیگه فرصت نشد. یه چیزهای جالبی در رابطه با رسم و رسومات قدیم آلمان بوده، مثلا 200 سال پیش توی مدرسه چه قانونایی بوده. فقط خیلی جالبه بهتون بگم، اینو باید گفت، حتما خیلی باحال بود. اونم اینه که کنار اون میز معلمه، فکر کنم عکسشو داشته باشیم، حتما میذارم. کنار عکس اون معلمه یه ظرف انقدی بود، یه سوراخ داشت، یه دایره، اون کنار گذاشته بودن و یه دسته با یه دسته. اینو پرسیدیم که این چیه؟ مال چیز بهداشتی چیزیه؟ گفتن نخیر، در زمان قدیم مثل اینکه توف آزاد بوده و معلم‌ها همیشه توف میکردن و اینا، و در هنگام درس دادن ایشون یه توفی مینداخت. بعد این خیلی ببخشید که میگم، ولی این توفه که جمع میشده بعدن توی اون کلاس هر کدوم این بچه‌ها که مثلا مشقاشون رو ننوشته بودن یا درسش خوب نبوده یا خلاصه چیز بوده، تنبیهش این بوده که این جا توفیه رو اون بره خالی کنه و تمیز کنه. خلاصه این قانون مدرسه در آلمان بوده. خیلی باحاله. خلاصه امروز هم اومدیم در این استودیو و ویدیو خدا رو شکر تموم شد ریکوردش. فقط یک صحنه دیگه داره که باید بریم در یک لوکیشن دیگه. اگر رسیدیم اونجا بگیریم که میگیریم، اگر نه من از شما خداحافظی میکنم. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. مرسی.